صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة ويا عبرة كل مؤمن ومؤمنة، يا غريب مظلوم كربلاء، يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. فيا راكبا مغرية شأت الصبا كأن لها برق الغمام زمام، إذا جزت في وادي قبا قل بعولة أهاشم قومي فالقعود حرام، لقد حل فيكم حادث أي حادث هوت فيه للدين القويم، دعام قضى الصبط ضامن في الطفوف وشلوه، قضى الصبط ضامن في الطفوف وشلوه، لسمر العوالي والسيوف طعام، وأعظم رزء زلزل العرش صرفه، ودك الرواسي وهي منه رمام، هجوم العدا جهرا على حجب أحمد، ولم يرعى فيه للنبي زمام، ففرت من الأعداء أيوا مصيبته، ففرت من الأعداء حسرى مروعة، لها الصون ستر والعفاف لثام، فنادت وقد عط المصاب فؤادا، وشب لها بين الضلوع ضرام، أيا سائق أضع أنقف لي هنيئة، فها إخوتي فوق الصعيد نيام، أغسل أجسادا لهم بمدامعي أكفكفها بالراح، وهي سجام مهر ترام بعالم إمكان نميدهم، يا حسين مهر ترى بعالم إمكان نميدهم، این گنج پرباز من ارزان نمیدهم، گر انتخاب جنت و کویت به من دهن، کویت تو را به جنت و رضوان نمیدهم، جان میدهم به شوق وصال تو یا حسین، تا بر سرم قدم ننهی جان نمیدهم، ای خاک کربلای تو مهر نماز من، این مهر را به ملک سلیمان نمیدهم، گر جرعه‌ای ز آب فراتت شود نصیب، آن جرعه را به چشمه رضوان نمیدهم. انا لله و انا الیه راجعون. لتعجیل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، ولقضاء الحوائج، ولشفاء المرضى، ولسلامتكم وسلامة أولادنا وشبابنا وفتياتنا، ولقبول الأعمال وحسن العاقبة إن شاء الله. تعجیل در فرج امام زمان، عاقبت به خیری، شفای همه بیماران، سلامتی خود و عزیزانمان، قبولی اعمال. صلوات غرائی ختم بفرمایید. اللهم صل على محمد و آل محمد. في بداية المجلس إن شاء الله
نذكر حديثا من كتاب كامل الزيارات كما عهدناكم ووعدناكم أن كل ليلة نذكر حديثا إن شاء الله حتى نتبرك ومجلسنا أيضا يتبرك. أول هر شب أول هر سخنرانی إن شاء الله یک حدیثی رو از کتاب کامل الزیارات. کتاب کامل الزیارات عرض کردیم یکی از مهمترین کتاب‌های منابع ما و مصادر حدیثی ما هست، خیلی معتبر و یک حدیث اشتباه و غلط و ضعیف در این کتاب وجود نداره. همه احادیث صحیح هستن، همه احادیث در این کتاب صحیح هستن. مؤلف و نویسنده، المؤلف هو ابن قولوی، آقای ابن قولوی این نویسنده این کتابه که احادیث رو جمع آوری کرده. یه حدیث داره خیلی زیبا، اكو حدیث في هذا الكتاب ان شاء الله يفيد البحث، مفیدم هست در بحث امشب ما و صحبت و موضوع امشب ما ان شاء الله. عبدالله ابن بكير احد صحابة الامام الصادق عليه افضل الصلاة والسلام الشیبانی، یا آقایی بود به نام عبدالله ابن بكير شیبانی. ایشون اهل کوفه بودن، بعد مدینه آمدن خدمت آقا امام الصادق. من اهل الكوفة جاء عند الامام الصادق في المدينة المنورة يسأل الامام. البعض في الاسئلة جدا دقيقين، اكو اسئلة تخطر في البال ربما هذه الاسئلة في بالي وبالك ما يخطر اصلا ما نفكر فيها، ولكن هذا الشخص عنده سؤال جدا ظريف. بعضیا در سوال و پرسش کردن خیلی دقیق هستن، خیلی زیبا سوال میکنن، یک جوانبی رو، یک چیزایی رو بررسی میکنن که تو ذهن من و شما اصلا خطور نمیکنه. ایشون یه سوالی کرد از امام صادق خیلی زیبا. سأل الامام الصادق في حديث طويل قال له يا ابن رسول الله لو نبش قبر الحسين سلام الله عليه هل كان يصاب في قبره شيء؟ اذا نبشوا قبر الحسين اين الحسين؟ سوال کرد از آقا که اگر قبر امام حسین رو باز کردن امام حسین تو قبرش هست یا نیست؟ این سوالی ها، يعني حقيقة بعض ربما يسأل بعض الأسئلة واحد شوي الإمام شنو يرد عليه؟ يقول له إيه؟ يقول له لا. الإمام قال له أجاب له بإجابة جدا مهمة حتى تبين موضعك وموضعي ومكانتك ومكانتي إن شاء الله. حضرت دیگه جواب ندادن که آقا در قبرشون هستن نیستن. حضرت یه جواب زیبایی دادن، بعد فرمودن که نشان دهنده این جواب و این پاسخ نشان دهنده جایگاه من و شماست. خیلی زیبا. قال له ما اعظم مسألتك، شلون سؤال تسأل، سؤال عظيم. ان الحسين مع ابيه وامه واخيه. جایگاه امام حسین، مكانة الحسين عظيمة. انت لا تشوف الحسين في قبره، مو مهم قبر الحسين، شوف مكانة الحسين. مكانة الحسين عند رسول الله، اهم شيء انه في الجنة مع النبي صلى الله عليه وآله. حضرت نگفتن تو قبر نیست، حضرت فرمودن امام حسین با جدشه، با پیغمبر تو بهشته. این خیلی مهمه، حقیقتا مهمه. ان الحسین مع ابی و امی و اخیه. حضرت با پدرش، با مادرش، با برادرش کجا؟ فی منزل رسول الله و معهم یرزقون و انه لعن یمین العرش متعلق به. اینجاش مهمه. ان الحسین، امام حسین با پیغمبر خداست، با پدر و مادرش هست، بعد ایشون کنار عرش خدا در سمت راست عرش خداست. یعنی و عن یمین العرش متعلق یدعو. شنو یدعو؟ يدعو لك ولي. دعاء الإمام جدا مهم. يقول يا رب أنجز لي ما وعدتني. تعطتني وعد وإن الله لا يخلف الميعاد. أنجز لي ما وعدتني وإنه لينظر إلى زواره. إن الحسين، امام حسین به خدا میگه خدایا به من وعده دادی. بعد خود امام حسین نگاه میکنه به زوارش، ینظر الی زواره. شما از زوار امام حسین هستی یا نیستی؟ انشاءالله هر شب ما زیارت عاشورا میخونیم یا نمیخونیم؟ كل ليلة نقرأ زيارة الحسين لو منزور. من سلم على أبي عبد الله نسلم على الحسين. هر شب ما سلام میدیم به آقا سید الشهدا. از راه دور حضرت فرمودن اگه از نزدیک نمیتونی زیارت کنی، از راه دور
دستتو بذار رو سینت، سلام بده به جدم امام حسین. الامام الصادق قال ان لم تتمكن من زيارة الحسين من القرب فعن بعد ضع يدك على صدرك وسلم على الحسين سيصل السلام، أنت من زوار الحسين إن شاء الله. وإن الحسين لينظر إلى زواره وإنه أعرف بهم وبأسمائهم وأسماء آبائهم. حضرت نگاه میکنه به زوارش، هم نامشونو بلده، اسمای تک تک شما رو بلده. من اسمای شما رو فراموش میکنم، اما امام حسین فراموش نمیکنه، همه اسما رو بلده، تمام نام ها رو بلده. یعرف اسام الزوار، كل من يسلم على الحسين يعرف اسماءهم واسماء آبائهم وما في رحالهم ونياتهم. شنو معاه؟ جایب معاشه، ما جایب معاشه، چیزی با خودش آورده نیاورده، هر چی رو حضرت میدونه، تو نیتش هر چی هست. چه حسابیه به امام حسین من و شما داریم عزاداری میکنیم، سلام میدیم، انشاءالله امام حسین میداند. و انه لینظر الی من یبکی، این مهمه، هذا هو المهم اللي اريد اشير اليه. و انه ینظر الی من یبکی، انا و انت نبکی علی الحسین و من نبکی، ما گریه میکنیم و گریه نمیکنیم. حضرت نگاه میکنه نه فقط به زوارش، به اون کسی هم که برای امام حسین گریه میکنه. واقعا ارزش داره. من و شما اینجا اشک میریزیم از راه دور، آلاف الکیلومترات نبتعد عن الحسین، هزاران کیلومتر و هزاران مایل ما از امام حسین دور هستیم، اما امام حسین نگاه میکنه. من و شما گریه میکنیم یا نمیکنیم، عزاداری میکنیم یا نمیکنیم، نعزی الحسین، ننطم علی الحسین، نبکی علی الحسین. نعم الحسین ینظر الینا، امام حسین نظر میکنن به ما، نگاهمون میکنن. خوش به سعادتتون اومدین، هنیئا لکم جئتم الى مجلس ابی عبدالله الحسین. و فیستغفر له، يعني يستغفر للباقي على الحسين. الامام يطلب المغفرة له وليسأل أباه الاستغفار له، يعني حتى يسأل أمير المؤمنين، يسأل الجد حتى شنو؟ حتى يستغفرون لي ولك. يعني أمير المؤمنين يستغفر لي، جده يستغفر لي، جد الحسين هو الحسين يستغفر لي، يطلب الغفران من الله لي ولك. امام حسین هم برای من و شما دعا میکنه، بعد به پدرش و پدر بزرگش میگه برای این زائر و گریه کنه بر من دعا کن، از خدا طلب آمرزش کن. و یقول ایها الباکی لو علمت ما اعد الله لك لفرحت اكثر مما حزنت وانه ليستغفر له من كل ذنب وخطيئه. اگر بدونی، لو علمت ما اعد الله لك، يقول للباكي انت الذي تبكي على الحسين وتعزي على الحسين، سوي تعزي على الحسين، تو که اومدی عزاداری میکنی، گریه میکنی بر امام حسین، حضرت میفرماید اگر بدانی اونی که خدا برای شما در نظر گرفته از اجر و پاداش، خوشحال میشی، شاد میشی، دلت واز میشه و خدا تمام گناهان تو رو میبخشه. از اینجا بحثمون شروع میشه. این صلوات داره یا نداره؟ اللهم صل على محمد و آل محمد. من هنا نشير إلى مسألة وإلى شبهة ربما تطرح في أذهاننا، أنه كيف يمكن، أنت يا شيخنا ذكرتم رواية عن الإمام الصادق أنه البكاء على الحسين وزيارة الحسين، والحسين يدعو لنا يستغفر لنا عند الله فيغفر لنا كل خطيئة وكل ذنب. شلون ممكن؟ دمعة واحدة تبكي على الحسين، بكاء واحد، الله يغفر لك ويغفر لأبوك وأمك ويغفر لعشيرتك لأنه بكيت على الحسين. كيف يمكن؟ وعندنا في القرآن أن الله يقول ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أكو تعارض في الحديث، يقول الله يغفر لك، هناك يقول في القرآن الله لا، حتى الذنب الواحد، الخطيئة الواحدة تكون بذرة، بمقدار ذرة صغيرة، هذه لا تضيع عند الله. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. از این طرف خدا، از این طرف حدیث فرموده که اگر گریه کنی تو رو خدا میبخشه. از این طرف هم خدا در قرآن میفرماید که بابا نزد خدا چیزی گم نمیشه، یک گناه کوچیکم انسان انجام بده اون گناه رو خدا میبینه، به شمارش میاره. اینا همخوانی داره یا نداره؟ ممکنه اینا با همدیگه در تضاد باشه، اگه تعارض اکتفاد.
تناقض اكو اصلا بالقضيه، اكو تعارض بالقضيه. شيخنا تقولون شيء، القرآن يقول شيء اخر. قرآن یه چیز دیگه میگه. چطور میتونیم اینا رو جمع کنیم؟ کیف نجمع بینهما؟ نجمع لو ما نجمع. اذكر لك عدة روايات، عدة آيات عفوا من القرآن، 5 آيات. اذكر 5 آيات من القرآن إن الله تبارك وتعالى بعمل صغير، بشيء صغير يغفر الذنوب. والبكاء على الحسين هو شيء صغير، عند الله هذا عظيم. أذكر لك 5 من الآيات كيف أن الله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا ويمحيها بأعمال صغيرة جدا. 5 آيات. 5 آیه رو براتون بیان میکنم که با 5 کار کوچک خدا تمام گناه رو ما رو میبخشه انشالله. 5 کار. آیه قرآن 5 آیه رو میخونم. اگر میخواهید این آیه ها رو بخونید باید صلوات بفرستید. صلوا علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. اذا واحد ظلم نفسه، یک کسی ظلم کرد در حق خودش، گناهی انجام داد، همین که دعا کرد عندما يستغفر الله يطلب المغفرة من الله، يطلب من الله الغفران، الله يغفره، يقول يجد الله غفورا رحيما. همین که انسان توبه کنه بیاد به سمت خدا، خدا اونو میبخشه. اگر گناه کردی آقا طلب مغفرت. اولین چیز، اول شيء يستغفر، اقول استغفر الله ربي و اتوب. همین استغفار مایه آمرزش گناهان است، به شرطی که گناههای بزرگ انجام نداده، گناههای نمیدونم حق الناس و اینا باید جبران کنه. حق الناس لازم في الشكل الآخر الإنسان بنفس المعصية على نفس الترتيب والنسق لازم يعيد ذلك الحق للناس. إذا ظلم الناس أو اغتصب حق الناس هناك لازم الإنسان شوية يرجع، يعني تراجع في هذه الطريقة، التوبة على حسب المعصية. إذا الإنسان لا سمح الله صار عنده مثلا اليوم من الأيام نظر إلى نظرة أو سوى له شيء، كذب كذبة كذا، يستغفر رب العالمين يتدارك. فأما التدارك في حقوق الناس لازم شلون يرجع حق الناس إلى أصحابه. در حق مردم باید راه برگشتش این که جبران کنه، باید حق مردم رو بپردازه. با یه استغفار گفتن معمولی کفایت نمیکنه. این یه آیه دوم، الآية الثانية إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم سيئاتكم. صدقه واحده، انسان یه صدقه بده، صدقه مخفیانه باشه، چه ظاهری. حضرت میگه ان تبدوها ان تخفوها و تؤتوها الفقراء. اگر ظاهر کنید تبدو او تؤتوها، تخفوها یا ظاهرش کنید في الظاهر في العلن او خفية، تدفع الصدقه انت بصدقه واحده تطفئ غضب الرحمن. غضب خدا و ناراحتی و خشم خدا رو خاموش میکنید. یک کمک کردن در راه خدا. آیه قرآنه، از من نیست، مو من عندي. آیه قرآنیه، بقره آیه رقم 271. ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي جيده وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، یعنی افضل. اگر مخفیانه بپردازید خیر است، بهتر است، درست. و یکفر عنکم سیئاتکم، یعنی یمحي السیئات. اول شيء ذكرنا انه الانسان يستغفر، ثاني شيء الصدقه، یک استغفار، 2 صدقه، شماره 3 که من و شما نیاز داریم. هذا ثالث شيء اللي انا وانت نحتاجه ان شاء الله. ووصينا الانسان بوالديه احسانا حملته امه كرها الى ان يقول. میگه نسبت به پدر و مادرت نیکوکار باش. مادرت خیلی زحمت کشیده برای شما، خیلی زحمت کشیده، 9 ماه بارداری، آزار دیده، از روی اذیت کشیده، زحمت کشیده، اینا رو دیده مادر شما. حملتو کرهن، ناراحتی بوده، اکراه بوده درش، درست. مادر باردار میشه، خیال میکنه مادرش بله خوشحاله که بچه‌ای داره اما ناراحته. چرا؟ ناراحتی های زیادی داره. بارداری خیلی سخته، خیلی سخته.
من و شما مردا درک نمی کنیم، خانم ها و مادرها درک میکنن. واقعا بارداری سخته. الحمل جدا شيء صعب. حملته كرها ووضعته كرها. حملش بارداریش 9 ماه، وقتی هم به دنیا میاد اونم آزار و اذیت و مسائل خودشو داره. خب اولئک الذین اگر به پدر و مادر نیکوکار باشید، اولئک الذین نتقبل عنهم احسن ما عملوا و نتجاوز عن سیئاتهم فی اصحاب الجنه. اگر نسبت به پدر و مادر صارت وصينا الانسان بوالديه احسانا اذا احسنت الى والديك اولئك نتقبل منهم احسن ما عملوا. اونا رو خدا ازشون قبول میکنه. بعد میگه اینا چی؟ نتجاوز عن سیئاته، ما گناهانشون رو میبخشیم. نیکوکاری به پدر و مادر، مهربانی به پدر و مادر، الاحسان الى الوالدين يسبب شنو؟ حط الذنوب، الغفران، التکفیر عن الذنوب. اینها باعث غفران ذنوبه. این مسئله 3. 1 چی شد؟ استغفار. 2 صدقه. 3 نیکوکاری به پدر و مادر. صحیح لالا. الثالث ان الحسنات يذهبن السيئات. هر کار نیک، ای عمل حسن، ای عمل حسن يخطر ببالك تأتي به يذهبن السيئات. يذهبن السيئات يعني شنو؟ يعني الله يتجاوز عن سيئاتك. أي شيء. فالبكاء على الحسين من الحسنات لو من الحسنات. گریه بر امام حسین، عزاداری بر امام حسین از کارهای خوب و پسندیده هست یا نیست؟ قطعا هست. اگر هست پس گناهان ما را میبخشد. ان الحسنات یذهبن السیئات. آیه رقم 4. آیه 5 که من و شما انشاءالله باید یاد بگیریم. آیه رقم 5 جدا مهمه و حساسه في حياتنا اليومية. ان تقرض الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم. فالقرض أيضا الإنسان يقرض، يدفع، ينفق في سبيل الله، کمک در راه خدا، قرض در راه خدا، دستگیری از مردم. این چیکار میکنه؟ یغفر لکم، یضاعف لکم، خدا چند برابرش میکنه، اینو برکتش میده. بعد چی؟ یغفر لکم، مایه غفران انسان میشود. پس 5 تا چیز شد. 5 آیات. شنو الخمسه؟ اول شيء، اولی چی بود عزیزا؟ دوست دارم همراهی کنید دیگه. 1 استغفار، 2 2 صدقه، 3 احسان و نیکوکاری به پدر و مادر، الوالدین، الاحسان الى الوالدین، 3 4 4 چیه 4؟ کار نیک کردن. هر کار نیک. شماره 5 چی؟ بخشندگی، انسان در راه خدا کمک کنه، قرض در راه خدا دادن. این مایه غفران ذنوب و مایه بخشش میشه. اگر این گونه شد، حالا اذا هذه الآيات احنا ذكرناها، الله يغفر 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 يغفر، بس البكاء على الحسين والعزاء على الحسين ما يغفر. لما يصل الى الحسين الله ما يغفر. لا شلون ممكن شيخنا؟ ما ممكن، شلون كذا؟ الله في القرآن يبين امور بسيطة تأتي بها الله يغفر الذنوب ويكفر عن معاصينا ان شاء الله. کارهای کوچکی رو در قرآن خدا ذکر کرده، اما به اینا مایه بخشش میشه، مایه بخشندگی، مایه آمرزشه. اما به امام حسین که میرسه میگه نه، چطور ممکنه آقا ما گریه کنیم، عزاداری کنیم خدا میبخشه؟ یه صدقه دادن، یه نیکوکاری کردن، یه دونه استغفار کردن، توبه کردن خدا میبخشه. عزاداری رو خدا مایه بخشش و آمرزش ما قرار نمیدهد؟ قطعا قرار میدهد. حالا یه صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. خسته که نشدید عزیزان. ما دوست داریم بحثمون دوستانه باشه، شما هم دل بدید، هم خلاصه انشاءالله همراهی کنید. انا احب مع جماعتي ان شاء الله شويه شويه حتى يكون البحث يكون ان شاء الله شيق، وايضا يكون البحث جذاب ان شاء الله. الأخوة أريدهم شوية يركزوا أكثر، نخوض دقات بشه إن شاء الله از شما عزيزان. بحثنا في الليالي الماضية وهذه الليلة الرابعة، شب 4 از ماه محرم است. امشب شب 4، 4 شب گذشت. چند شب دیگه داریم؟
ما 13 شب، احنا 4 ليالي مضت عنا وبقيت 9 ليالي إن شاء الله في خدمتكم إلى ليلة 13 من محرم تا شب 13 شب 3 امام حسین ان شاء الله در خدمت شما عزیزان هستیم. روزهای جمعه اینجا نماز جمعه داریم، چند روز دیگه عندنا صلات الجمعه نماز جمعه داریم و هفته بعد آخرین روز هم من نماز جمعه در خدمت شما خواهیم بود. نماز جمعه رو حتما بیایید at 1:30 sharp ان شاء الله، سر ساعت 1:30 ظهر. 1:30 ظهر ما شروع میکنیم. we start ان شاء الله. ان شاء الله 4 شب گذشته 4 ليالي هذه الليلة الرابعة ذكرنا أن الله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن فئات كثيرة. فئة من الناس من الفائزين والمتقدمين المتفوقين اللي هم شنو؟ المتكاملين في مسيرهم وفي طريقهم إلى التكامل وإلى الرقي وإلى النمو. الفئة الثانية هم الراكدون وهم المتذبذبون والجامدون في المجتمع. الفئة الثالثة المنحطون والخاسرون والفاشلون. 3 گروه رو ما نام بردیم. یک گروه هستن اینها پیشرفت میکنن، اینها همش نمو دارن، اینها رشد میکنن، پیشرفتشون چشمگیره. یه عده‌ای هم هستن درجا میزنن، یه عده‌ای هم هستن نه همیشه عقبگرد داره، پسرفت داره، همیشه شکست خورده و همیشه چه در حال عقب زدن، عقب رفتن، پس رفتن، پیشرفت نداره. یه عده‌ای هم اینا هستن. در نهضت امام حسین این 3 گروه رو ما میبینیم. في قضية الحسينية نرى هذه النماذج كثيرة موجودة في القضية الحسينية وذكرناهم. في أيامنا أيضا موجودين من الفائزين ومن الرابحين ومن المتفوقين والمتكاملين واللي هم في طريقهم إلى الرقي وإلى النمو. عندنا العلماء، عندنا المجتهدون، عندنا الكتاب ذكرناهم في ليلة أمس. وأيضا عندنا من الخاسرين الفاشلين المنحطين في المجتمع، هم من الظلمة والطغاة، صدام والقذافي وهتلر وموسوليني وما أعرف ذول الظلمة، نتنياهو في أيامنا. هؤلاء الظلمة الطغاة اللي يوم على يوم هؤلاء يكونون من الفاشلين والمنحطين في أعين الناس وأمام الله سبحانه وتعالى. نمونه زیاد داریم. علما دانشمندان اینها پیشرفت کردن، اینها جلو افتادن، اینها رشد کردن، رشد خوبی داشتن. یه عده‌ای هم داریم اینها نه عقبگرد داشتن، اینها خاسر بودن، فاشل بودن، در زندگیشون همش شکست بوده. شاید از نظر ظاهری برای بعضیا خوب باشه اما نزد خدا و نزد همه مردم شما صدام رو جز انسان‌های پیشرفت کننده و جلو افتاده و رشد کننده می‌بینید یا انسان شکست خورده؟ کی صدام رو دوست داره؟ شاید 2-3 نفر دوستش داشته باشن اما همه لعنش میکنن، همه نفرینش میکنن. کی هیتلر رو دوست داره؟ کی طالبان رو دوست داره؟ کی اینا رو دوست داره؟ ظالمین رو دوست داره. نتانیاهو رو کی دوست داره؟ هیچ کی دوست نداره. نتانیاهو یک ظالم ستمگر آدمکش که روی همه ظالمین رو سفید کرده. بيض الوجه هذا سود الله وجهه هذا نتانياهو، بيض وجوه الظلمه في امام هتلر وغير هتلر. في خلال أيام قتل أكثر من 190,000 إنسان، يقولون حوالي 10 أهل غزة أبادهم إبادة كاملة. 190,000 نفر رو تو همین چند ماهه 190,000 نفر رو از بین برده. 1/10 جمعیت غزه رو از بین برد. همین نتانیاهوی بیشرف مورد لعن و نفرین نیست؟ چرا؟ اینا جزء خاسرین هستن، جزء فاشلین هستن. نذكر الآیات في القرآن. اذكر نموذج قرآنی. میخوام یک از قرآن بگم که حاج آقا بگید حاج آقا از قرآن گفتی. باریکالله. از قرآن ما باید با قرآن بیشتر دمخور بشیم، باید با قرآن چی بشیم؟ مأنوس بشیم. لازم نأنس مع القرآن إن شاء الله، يكون عندنا علاقة جيدة مع القرآن. نذكر نموذج قرآني. صلوا على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. زمان موسى، أيام موسى من كان الملك؟ زمان موسى کی بود پادشاه؟ فرعون دیگه. غیر از فرعون بوده؟ نه، فرعون هو الملك. صار بحث، جدال، احتجاج بين موسى وفرعون. موسی و فرعون با هم دیگه بحث کردن، گفتگو کردن.
حالا که بحث و گفتگو کردن، فرعون گفت که بابا فایده نداره، ماكو فايدة، ما نصل إلى حل وسط، ما نتفاهم. أنا أريد أشوف من الذي أرسلك. قال لوزيره هامان، یه وزیر داشت به نام هامان، وزیر فرعون. من یک برج بساز، اصنع لي صرحا، ابن لي صرحا حتى اطلع الى اله موسى، اذهب الى السماء، برم به آسمون ها ببینم خدای موسی کیه. این خدایی که موسی، اله موسی، الله موسی کیه؟ من هو اله موسی؟ الله يقول في القرآن جدا لطيف، وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب، اسباب السماوات. شوف الفكر، المنطق، شلون قشري سطحي، شلون يفكر، منطقه هزيل، ما في عمق، ما عنده يعني شلون يفكر، يعني تصور مادي جدا. الطغاة هكذا، تصور بعد في النظر ما عندهم، عمق في النظر ما عندهم. فيقول أريد أصل إلى السماء حتى أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. برم برسم به آسمون. حالا خیال میکنه موسی، خدای موسی تو آسموناست. یه منطقش، اصلا طرز فکرش، یه طرز فکر بسیار پیش و پا افتاده و بچگانه، کودکه، فکر طفولی، قشري سطحي، حقيقة فكر هزيل، ما عنده أي عمق، ما عنده أي شيء، مستوى علمي ما عنده. الطغاة هكذا، همه ستمگران همینن، تمام الظالمین همینن متاسفانه. گفت من میرم بالا ببینم خدای موسی کیه. به نظرم موسی دروغ میگه، خداشون بالا نیست، حتما خودش برای خودش یه خدایی ساخته. خلاصه بحث شد فلان. یک کسی بود در کاخ فرعون، این مؤمن به حضرت موسی بود. كان اكو شخص في قصر فرعون، هذا كان مؤمن آل فرعون، مسمى مؤمن آل فرعون، اللي الإمام أمير المؤمنين يقولون مؤمن مؤمن آل محمد. مؤمن آل محمد هو الإمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام. وقال رجل من آل فرعون يكتم إيمانه، یک کسی از اهل فرعون، از خانواده فرعون تو کاخ فرعون، این ایمانش رو مخفی میکرد، تقیه میکرد، مثل خیلی ها که تقیه میکنن. وقال الذي آمن، قال الذي آمن يعني هذا اللي كان من جماعة فرعون بس كان مؤمن. اللي في التفاسير عندنا قال الذي آمن يعني أمير المؤمنين. قال الذي آمن، اگر به شما گفتیم آقا بیایید پیروی کنید، در پیروی کردن گم نمیشه انسان، به هدفش میرسه. انسان باید اطاعت کنه. اولین وسیله، اول طريقة إلى الوصول إلى الرشاد وإلى النمو والرقي أن الإنسان يطيع ولاة الأمر، يطيع ولي الله، يطيع رسول الله، يطيع المبعوثين من قبل الله. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. آقا متابعه کن، پیروی کن، گم نمیشید. امام حسین هم دیروز عرض کردم، قلت لك يوم امس ان الحسين كتب الى اهل البصره قال اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد. انت اتبعوني اهدكم، اتبع الامام الحسين، از امام حسین پیروی کن، میرسی به رشدت میرسی. راه امام حسین راه رشده، راه نموه، راه پیشرفته. هیچ وقت امام حسین عقبگرد نداره، همیشه تکامله، همیشه پیشرفته. اگه واقعا امام حسین رو بذارم جلوی خودم، آینه تمام نما بشه، اینطوری بشه جلوی خودم، من از ایشون بیام پیروی بکنم، اگر این گونه شد پیشرفت میکنم عزیزان. یه آیه دیگه براتون میخونم، داستان خضر، موسی و خضر في سورة الكهف. آية أخرى في سورة الكهف، موسى قال للخضر، موسى قال لخضر، قال له موسى قال لخضر هل أتبعك، شوف المتابعة، هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. تعلمني حتى شنو أكون من الراشدين، أكون من الفائزين، أتكامل. موسى يطلب الرشد، يطلب من الذي هو أعلم من عنده وأدرى منه. المتابعة، متابعة العالم،
متابعة الأعلم. وهذا أهم نقطة. ليش يقول لك قلد العالم، قلد الأعلم، تقلد الأعلم منك. آية تدل على تقليد، وجوب تقليد الأعلم. أن موسى قال لخضر أنا أريد أتبعك حتى أنت تعلمني وأنت أعلم مني، حتى تعلمني على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسى به خضر گفت، اومد دنبال حضرت خضر، به خضر گفت خضر یا حضرت خضر من میخوام دنبال رو به تو باشم، پیروی بکنم. چرا؟ چون تو از من اعلمتری، تو از من بافهمتری، تو از من بیشتر میدانی. میخوام بیام دنبال تو. هدف من چیه؟ علا ان تعلمنی مما علمت رشدا، برای اینکه رشد پیدا کنم، برای اینکه پیشرفت کنم. پس تعلیم در مسیر پیشرفت، پیروی کردن تا اینکه یاد بگیره، علمش افزایش پیدا بکنه، علم، افزایش علم تا اینکه انسان انشاءالله پیشرفت بکنه. خب همه اینا رو یاد گرفتیم. معیارش یه دونه نشانه داره. یه نشانه براتون بگم. اکو مصدر خاصه و اکو میزه خاصه و علامه خاصه في أنك ترى نفسك من الراشدين أو من الراشدين ولست من الراشدين والعياذ بالله. میخوای ببینی آیا واقعا از انسانهای راشد بنا به تعبیر قرآن راشد هستی یا انسانی هستی که داری پیشرفت میکنی یا نه؟ یه علامت داره. علامتش میخوای بدونی چیه؟ تعرف العلامة لما تدري علامتي تعرفها إن شاء الله. أذكر لك علامة من القرآن. صلوا على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. عزیزان خسته نشید. امشب دیگه بابا چند شب بیشتر نمونده. انشالله همتون ماشالله ماشالله همتون چهره های نورانی. این ماشالله اومدید محبین امیر المؤمنین، محبین آقا سید الشهدا، اومدید تو مجلس. خدا خیرتون بده انشاءالله. الله يجازيكم الخير إن شاء الله. أتيتم إلى مجلس أبي عبد الله شوية، أريدكم تصبرون، تصير عندكم إن شاء الله تأني أكثر حتى تتحملوني إن شاء الله هذه الليالي وتنتهي إن شاء الله. وإن شاء الله السنة القادمة وسنوات نخدم في مجلس الحسين إن شاء الله. عزیزان خسته نشید. خدا خیرتون بده. یه علامت داره. اكو علامة واحدة جدا مهمة تعرف أنك من الراشدين أم لا. الله يبينها في القرآن. يقول انظر إلى قلبك، ارجع الى قلبك. خدا در قرآن یه علامت میده، یه نشانه میده. میگه برگرد به قلبت. اگر کار خوب و کار زیبا رو پسندیدی بدان این علامتش اینه که چیه؟ داری رشد میکنی. اگر کار زشت و گناه را نپسندیدی و زشت دانستی بدان اینم علامت رشده. خوبی رو خوب بدانی، بدی رو بد بدانی، ازش متنفر بشی. العلامه انه اذا احببت العمل الصالح، اذا احببت الايمان، احببت شنو؟ الاعمال الخيره. اذا رايت احد يصلي احببت المصلين. اذا رايت صلاه الليل، انت ما تصلي ولكن تحب صلاه الليل. ما تروح للحج ولكن تحب الحجاج. ما تروح للمسجد ولكن تحب المصلين والذاهبين إلى المسجد. ما تعمل الخير، ما تتصدق ولكن تحب المتصدقين. تتنفر، تكره المعصية، تكره الذنوب. إذا هكذا كان الله في القرآن يقول أنت من الراشدين. اگر اومدی به قلبتو باز کردی، نگاه کردی داخل قلبت، خوبی ها رو پسندیدی، کارهای نیکو پسندیدی، نمیتونی بری حج اما اینایی که میرن حج رو دوست داری. میگی باریکلا اینا رفتن حج، من نتونستم برم. اگه مسجد نمیتونی بیای اما اینایی که مسجد برو هستن رو قبول داری. میگی بابا اینا منم مسجد خوش به حالشون، باریکلا میرن مسجد. اونایی که میرن عزاداری میکنن میگی باریکلا تشویقشون میکنی. خودت عزاداری نمیکنی اما مانع کار خیر نیستی. دوست داری کار خیر رو، انجام نمیدی اما کار خیر رو دوست داری. اگه انجام دادی که 100%، اما اگه انجام نمیدی، هر کار خیر رو پسندیدی و کار زشت رو ناپسند دانستی، کار گناه رو ناپسند دانستی. دیدی این فرد گناه کرده، ظلم کرده، ستم کرده، نتانیاهو ظلم کرده، صدام ظلم کرده، اینها ستم کردن، اینها رو نپسندی، مکروه بودن نزد شما، اینها رو نپسندیدی. اگر این گونه شد بدون این نشانه اینه که شما داری رشد میکنی، داری ترقی میکنی. آیه‌شو بخونم یا نه؟
أقرأ الآية من القرآن حتى يكون كلامنا مبني على القرآن، مبني على شيء مستند، يكون شيء عندنا في ايدنا. حرف ما ان شاء الله قوی باشه، مستند باشه. آیه قرآن خیلی زیباست، میفرماید آیه 7 از سوره حجرات، آیه رقم 7 من سورة الحجرات، الله يقول في القرآن ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. خدا ایمان رو و معرفت رو و دین رو در دل شما محبوب کرده، پسندیده کرده و آن رو زینت داده. زیباست، زیبایی داره. دین نزد ما زیباست. اینایی که با دین مخالفت میکنن، اینها پیداست دارن عقب گرد میزنن، دارن خاسر میشن، دارن ضرر میکنن. اگر دین رو دوست داشته باشی، بدون خدا به تو نگاه کرده. ولكن الله حبب الیکم الایمان و زینه فی قلوبکم. در طرف مقابل، في المقابل شنو؟ و کره الیکم الکفر والفسوق والعصیان. گناه، کار زشت، کفر، بدگویی، هر چیزی که زشت باشه رو اینا شما نپسندیدی. اگر این گونه شد تتمش مهمه، تتمت الآية جدا مهمه. شنو يقول؟ يقول اولئك هم الراشدون. اینها از راشدین هستن. اولئك هم الراشدون في طريقهم الى الرشد ان شاء الله. نأتي الى کربلا. برمیگردیم به کربلا. یه نمونه براتون میارم. جابر ابن عبدالله انصاری، روز 40 يوم الأربعين، جابر ابن عبدالله الانصاری جاء الى کربلا مع عطية العوفي. با عطیه عوفی اومدن کربلا. یه عده اومدن کربلا. گفت به عطیه، گفت خدا میداند که من با امام حسین بودم، فلان، همه این نیتا با امام حسین بودم. قال یا عطیه نحن مع الحسین، نحن شاركناهم، نحن كنا معهم، نحن معهم. عطیه قال نحن لا نعلو جبلا ولم نهبط وادیا. نه ما بالای کوه رفتیم، نه اومدیم پایین، نه حرکتی کردیم، کاری انجام ندادیم، نه شمشیر زدیم. و اولئک فصل بین ابدانهم و رؤوسهم. هؤلاء فصلوا، رؤوسهم صارت في جهة، ابدانهم ضربوا اسياف، جاهدوا في سبيل الله. اشلون نحن نشاركهم في العمل؟ گفت چطور ممکنه من با اونها شریک باشم؟ نه شمشیر زدم، نرفتم، نه آمدم، هیچ کار نکردیم. ما کربلا نرفتیم، هیچ کار نکردیم. میگه همین که نیت کردی، دوست داشتی. از پیغمبر خدا سمعت رسول الله یقول من احب قوما حشر معهم ومن احب قوما حشر معهم ومن احب عمل قوم اشرك في عملهم. هم اونا رو دوست داشته باشه، يحب القوم، يحب هؤلاء، وأيضا يحب عملهم، أشرك في عملهم، كان منهم وأشرك في عملهم. المحبة يكون أهم شيء أنه في قلبك، ترجع إلى قلبك. افتح قلبك، دلتو باز کن، ببین آیا این کار خوب رو میپسندی. این نشانه اولین گام این است که انسان قلبش رو آماده کنه. أول خطوة في طريق السعادة وفي طريق الرشد والنمو والرقي عند الله وعند أهل البيت أنه قلبك يكون مهيأ، قلبك يكون شنو؟ في طريق الحق. أهم شيء القلب. إنك إنسان از درون آمادگی پیدا بکنه إن شاء الله. امشب شب 4 از ماه محرمه. یه عده‌ای با امام حسین بودن، 1500 نفر. میدونید با امام حسین وارد کربلا که شدن، 1000 نفر پیاده نظام، 500 نفر سوار نظام. الذين دخلوا كربلاء جاءوا مع الحسين 1500 شخص كانوا مع الحسين. 1500 كانوا، 1500 نفر. 1000 نفر من الرجالة، 500 انسان كلهم من الخيالة. اینا با اسباب بودن. 500 نفر اسب سوار، 1000 نفر پیاده نظام. اینا با امام حسین بودن. اما اونایی که موندن روز عاشورا کیا بودن؟ 72 نفر موندن. عشرات بقوا مع الحسین.
الكل ذهبوا وتركوا الحسين. اللي بقى صدقني أقل من 10% من العشر. عشر اللي جاءوا مع الحسين لم يبقوا معه. اینایی که با امام حسین آمدن همه رها کردن. از جمله افرادی که با امام حسین اومد دلش سپرد به امام حسین. قلب اعطال الحسین، دلش داد به امام حسین. یه نفر بود. اگر گفتی کیه؟ غریبه بوده، نمازم نخونده، قبلا هم مسلمان نبوده. شخص واحد جاء مع الحسين في طريقه، خرج من الكوفة وهو في طريقه شهر عسل يسمونه، لتوه متزوج، كان مع خطيبته مع زوجته وأمه. خرجوا من الكوفة وهم في الطريق. الحسين وصل إلى خيمتهم وهو وهب بن عبد الله الكلب النصراني. وهب یک انسان مسیحی با امام حسین هم نبوده، مسلمان هم نبوده، نماز نخونده، صلات نخونده، حج نرفته، روزه نگرفته، صوم نداشته، هیچ. لا صلاة لا صوم لا كل شيء ما عنده في صحيفة أعماله. في طريقه هو في طريقه خارج من الكوفة في أول زفافه، جاي برا وطالع وفي شهر عسل يسمونه، وجاي سفرة مع زوجته خطيبته لتوه متزوج، شاب جوان 24 سنة، 24 سنة عمره، 24 سالش، 24 سنة. وهب بن عبد الله الكلبي، الإمام صاحب العصر والزمان، في زيارة الناحية الزيارة الرجبية يسلم على وهب. السلام على عبد الله بن عمير الكلبي، أيضا مسمى بعبد الله بن عمير بس هو اسمه وهب، أيضا معروف بوهب. حضرت بش سلام میدن. امام حسين رسيدان بخيمة، وصل إلى خيمتهم، سأل من هو صاحب الخيمة؟ أمه وزوجته في الخيمة. قالوا صاحب الخيمة شخص باسم وهب. أين الرجل؟ أين صاحب الخيمة؟ قال هو خرج في طريقه يبحث عن الماء. حضرت رسیدن به خیمه، به چادر ایشون فرمودن که صاحب و مرد این خیمه کیه؟ گفتن یه آقایی به نام وهب، مادرش و خانمش بودن. کجا رفته؟ گفتن در جستجوی آب، بحثا عن الماء. الامام الحسين هناك رفع حجرا من على الارض وضرب برمحه في الارض. حضرت یه سنگی رو از زمین برداشتن، با نیزه به زمین کوبیدن، آب از زمین جوشید. فنبع الماء من تحت الصخرة من بعد ما ضرب الرمح في الأرض. الله أكبر. رجع وهب إلى الخيمة ويده خالية يبحث عن الماء. رأى الماء أمام الخيمة، ديد أمام جلوية شادر آب هست ويبحث عن الماء. ما الذي صنع؟ قالوا رجل جاء إلينا وقال أنا ابن بنت نبي آخر الزمان الحسين بن علي بن فاطمة. من پسر فاطمه، پسر علی ابن ابی طالب هستم، پسر نوه پیامبر آخر الزمان. این کارو حضرت کردن. وهب اومد تشکر کنه. وهب جاء مسرعا الى خيمة الحسين وخيام الحسين ليشكر ابا عبد الله. دخل على الحسين، سلم. ابو الفضل العباس عرفه، قال لا تبحثوا. وكل واحد يدخل على الحسين، كان اكو قسم من الناس يريدون يقتالون الحسين كذا، فكان يصير شيء من البحث في مثلا لا يكون معه سيف او آلة حادة او كذا. فابو الفضل العباس اشار لا، هذا من عندنا، هذا قريب، مو غريب، هذا قريب من عندنا. فلم يبحثوه. دخل على الامام ابي عبد الله الحسين، سلم عليه، قال يا حسين انت الحسين؟ قال نعم. قال ما الذي تريد؟ صنعت هكذا، صار عندك كرامة وأخرجت الماء، ما الذي تريد؟ قال يا وهب أريد أن ألحقك بي وأن تكون من الفائزين. أريد تكون أنت من أهل الجنة، أنت تصبح من أهل الجنة. اومد نزد امام حسین سلام کرد. آقا قمر بنی هاشم جستجوی بدنی نکردن، شناختنش، گفتن این خطرناک نیست، بذار وارد بشه. آمد برای امام حسین وارد شد. از حضرت پرسید آقا چه میخواهید؟ آقا فرمودن من میخوام تو رو بهشتی کنم، میخوام تو رو رشد بدم، نموت بدم،
به من ملحق میشی؟ گفت آقا سمعا و طاعه. قال سمعا و طاعه. التحق بالحسين، جاء مع زوجته ومع امه، التحق بالحسين عليه السلام. دخل کربلا، وارد کربلا شد. 8 روزم بیشتر نبود کربلا، 8 ایام كان مع الحسين. 8 أيام، 8 أيام، 9 أيام كان متزوج. يوم استشهادي كان 17 يوم بعد زفافه وبعد زواجه. 17 يوم. ولد شاب 17 روز بود ازدواج کرده بود، روز عاشورا. 8 روزم بیشتر با امام حسین نبود، یعنی 8 روز بیشتر نماز نخوند. 8 أيام صلى مع الحسين، لم يحج لم يصوم، یه روزم روزه نگرفته، اما 8 روز با امام حسین نماز خوند. صلى مع الحسين 8 أيام. يوم العاشر من المحرم عندما الحسين كان يصرخ وينادي في ظهر يوم العاشر من المحرم: هل من ناصر ينصرنا؟ هل من ذاب يذب عنا؟ هل من مدافع يدافع عن حرم رسول الله؟ روز عاشورا وقتی حضرت فریاد میزدن کسی نیست ما را یاری کنه، کسی نیست از ما دفاع کنه، کسی نیست به ما کمک کند، مادر وهب وهب خاطبته وقالت يا ولداه لم أرض عنك حتى تلحق بالحسين وتنصر ابن بنت رسول الله. از تو راضی نمیشم، مادرش گفت از تو راضی نمیشم تا اینکه بری به آقا امام حسین کمک بکنی، یاری کنی. آمد نزد امام حسین، خواست بیاد نزد امام حسین. خانومش هانیه، یه خانومی داشت به نام هانیه، اسمش هانیه بوده، زوجته اسمها هانیه. تعلقت بأذياله، تعلقت بثيابه وقالت لا أدعك أن تذهب إلى الحسين إلا وأنا آتي معك، تا اینکه منم با تو بیام. اومد نزد امام حسین، گریه میکرد. اینجا بود که میگن اومد نزد امام حسین، به امام حسین عرضه داشت آقا من میخوام برم به میدان. هانیه همسر وهب گفت آقا قبل از اینکه بره به جنگ من 2 قول باید ازش بگیرم، 2 قول میخوام. یک این که وقتی که ایشون شهید میشه روز قیامت وارد بهشت میشه، مرا شفاعت کنه، به من از من شفاعت بکنه، منم با خودش ببره بهشت. دومین حاجت من آقا وقتی که همسر من به شهادت رسید، آقا منم میخوام با زن و بچه شما باشم، بیام نزد خواهرت زینب کبرا، میخوام با زن و بچه شما. حضرت فرمودن آقا زن و بچه من به اسارت برده میشن. عرضه داشت آقا منم میخوام با زن و بچه شما به اسارت برده بشم، منم میخوام کتک بخورم، مانند زینب کتک بخوره من کتک نخورم. حضرت اونجا فبكى الحسين، جاءت الى الحسين قالت يا ابا عبد الله عندي طلبين، عندي حاجتين. الحاجة الاولى ان الوهب عندما يستشهد اريد ان يشفع لي وان يتشفعني، يشفع لي في يوم القيامة، يكون من اصحاب الجنة، ان يشفعني يوم القيامة، لا يتركني في صحراء في المحشر. والحاجة الثانية يا ابا عبد الله عندما يقتل زوجي اريد ان التحق بنسائك وان التحق باختك زينب. قال الحسين اختي ونسائي، نسائي سيسبون ويؤسرون ويضربون. فهنا هانية قالت يا ابا عبد الله تضرب اختك زينب ولم اضرب، انا اريد التحق بها فاضرب واؤسر في طريقك يا ابا عبد الله. هنا يقال فبكى الحسين بكاء شديدا. در تاریخ داره اینجا امام حسین گریه کردن، شدید گریه کردن، بسیار گریه کردن. جرى دمع الحسین على خدی، آقا گریه کردن در مصیبت این 2 جوان. رفت به میدان، آقای وهب رفت به میدان، مبارزه شایانی کرد. برگشت نزد مادر، گفت مادر از من راضی نشدی؟ گفت نه راضی نمیشم تا اینکه در این جنگ به شهادت برسی، تا اینکه از تو راضی شوم. رفت به میدان، به شهادت رسید. بعد سر او را از بدنش جدا کردند، سر را به سمت همسرش پرتاب کردند. همسرش سر همسرش رو برداشت، خانمش هانیه سرش شوهرش وهب رو برداشت. برگشت به میدان، شروع کرد با نیزه و سر همسر رو به دامن گرفته، اما با نیزه شروع کرد جنگیدن. 2 نفر را به هلاکت رساند. غلام و برده شمر آمد با عمود آهنی بر فرق این خانم وارد کرد، آنچنان ضربه‌ای به سرش زد که اولین شهیده در راه امام حسین هانیه همسر
وهب بوده. فوهب ذهب إلى الميدان وبارز وقتل قتالا شديدا، قتل مقتلة عظيمة من الكفار ومن المشركين. رجع إلى أمه قالت له لا أرضى عنك حتى تقتل دون الطيبين ابن الطيبين، دون الحسين ابن الزهراء سلام الله عليها، فتثكل فاطمة ولا أثكل بولدي. فذهب إلى الميدان فقتل وهب، ووصلوا بين رأسه وبدنه فرموا برأسه إلى أمه وزوجته. أخذت زوجته رأس وهب ثم أخذت رمحا ذهبت إلى الميدان، قتلت شخصين من المشركين. فجاء غلام شهم فضربها بعمود على رأسها فوقعت على الأرض شهيدة. فأول شهيدة تقتل في سبيل الحسين هانية زوجة وهب. أولين شهيدة هانية بوده. اینجا يسر هنا رأس وضعته في حجرها ورأس في خربة الشام. اونجا یه سر هست در خرابه شام. اینجا هم سر و مادر وهب سر وهب را به دامن گرفتن. یه سر هم در خرابه شام. ای حاجت داره، ای کسانی که با حاجت آمدین، یه سر هم در خرابه شام آمد. آن زمانی که دختر 3 ساله امام حسین رقیه فی خربة الشام رأت أباها في عالم الرؤيا فصارت تبكي وتنادي وتطلب أباها. وصل بكاؤها إلى قصر يزيد فقام من نومته. ما هذا البكاء؟ قالوا له بنت ويتيمة من بنات الحسين رأت أباها في عالم الرؤيا. قال اذهبوا إليها برأس أبيها. يزيد از خواب برخاست، گفت سر پدر را برای او ببرید. سر را در طبق گذاشتن، آوردن در اون تاریکی شب، وارد خرابه شام کردن. جابوا شافتهم من بعید وصاحت هلا براسك يا صنديد. يا هلال عزنا بليلة العيد، ليش قطعت بك، ليش قطعت بينا يا صنديد. وعفتنا ويا ناس المشجاويد. أخذت الرأس فصارت تتكلم مع أبيها. أبا يا حسين، من الذي خضب شيبك بدمائك؟ أبا يا حسين، من الذي قطع النحر الشريف؟ أبا يا حسين، من لليتامى حتى تكبر؟ أبا يا حسين، من للنساء النادبات؟ انقدر با پدر گریه کرد، درد دل کرد تا اینکه آرام شد و سر یک طرف، رقیه یک طرف افتاد. یا والدی والله عظیم أنا صير من زغر يتيم، أثار الأبو يا ناس خيم، يفيع على بناته وحريمه. كودكي راكب در سفر کودکی را که در سفر است. یه عده چشم انتظار پدرانشون هستن، خانوادهشون هستن. خودت را با حضرت رقیه مواسات کن، همدردی کن با دختر 3 ساله امام حسین. کودکی را که پدر در سفر است، دائما چشم امیدش به در از هر صدایی که ز در می آید. گویا به گمانش که پدر می آید.
یتیمی رو کرد به پدر، شکوه کردن، ناله کردن. بابا جان من یتیم شدم دختر 3 ساله تو. یتیمی درد بی درمان، یتیمی خاریه دوران. یتیمی اگر دست پدر بودی به دستم، کجا من در خرابه می نشستم. بابا جان، بابا ببین من کجا اومدم، ویران سرا جایم شده، پر آبله پایم شده، ارسی زماد. بابا جان منم مثل مادرت فاطمه، ارسی زمادر بردم، من تازیان خوردم. بابا خوش آمدی بر دیدنم، شد نوبت جان دادنم. ناگهان رقیه آرام گشت، صدایی نیامد. امام زین العابدین فرمودن ارفعوا الطفل دعا، ارفعوا اليتیم دعا رأس ابیها، فوالله لقد فارقت الحیات. یتیم را از سر پدر جدا کنید، به خدا دختر شهید شده. هر جا نشستی فریاد بزن، اصرخ به اعلی صوتک یا حسین یا حسین یا حسین. حالا همینطور انشاءالله دوست دارم سینه بزنی با دختر 3 ساله امام حسین هم دردی کنی انشاءالله. اینما تكون قف على ارجلك انشاءالله تواسي رقية بنت الحسين. دقائق انا في خدمتكم انشاءالله، وان شاء الله نلطم على الصدور. يا زوار حبوا وابكوا علي، يا زوار حبوا وابكوا علي، بنت حسين انا واسمي رقية، بنت حسين انا واسمي رقية. يا زوار حبوا وابكوا لحالي، يا زوار حبوا وابكوا لحالي، وذكروا عزتي وخدري ودلالي، وذكروا عزتي وخدري ودلالي. أنا بنت النبي من بيت عالي، جد المصطفى خير البرية، مظلومة رقية، مظلومة رقية، مظلومة رقية، مظلومة رقية. جد المصطفى سيد الكونين، جد المصطفى سيد الكونين، وجد المرتضى والد السبط، والعم الحسن والوالد حسين، وجد فاطمة خير الزكية. مظلومة رقية، مظلومة رقية، مظلومة رقية، مظلومة. احنا اللي نشأنا وتربينا بمدينة جدنا الهادي نبينا، وين الشام وين أرض المدينة، عدونا ما عرف حرمة نبينا، بعدونا عن حرم جدنا، بعدونا وعن تربة وطننا شردونا، ذبحوا كل هلي واحنا سبونا،
هضم الرعل عماتي وعلي مظلومة رقية مظلومة رقية مظلومة رقية ویران سرا صلواتی بفرستید ویرانه ما را چراغان کردی امشب ویرانه ما را چراغان کردی امشب مثل علی یاد یتیمان کردی امشب بابا به قربان سرت میمیرد امشب دخترت مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان همه مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان تو آمدی پیشم چرا اکبر نیامد تو آمدی پیشم چرا اکبر نیامد 6 ماهه شیرین زبان اصغر نیامد بابا به قربان سرت میمیرد امشب دخترت مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان بر دامنم بنشین که راز دل بگویم بر دامنم بنشین که راز دل بگویم با دست خود خاکستر از رویت بشویم بابا به قربان سرت میمیرد امشب دخترت مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان مظلوم حسین جان فرشی ندارم تا کنم مهمان نوازی فرشی ندارم تا کنم مهمان نوازی باید بر این ویرانه ام امشب بسازی بابا به قربان سرت میمیرد امشب دخترت مظلوم حسین جان مظلوم حسین همه مظلوم حسین جان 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 با همین حالت انشاءالله رو به قبله بایستید نتجه الی القبله این 3 آیه کریمه رو 3 مرتبه با هم تلاوت کنیم تعجیل در فرج آقا امام زمان برآورده شدن حوائج عاقبت بخير لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان لقضاء الحوائج لشفاء المرضى إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء حاجت دارا أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يا مجيب المضطر أجب المضطرين يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم عجل فرج مولانا صاحب العصر والزمان اجعلنا من أنصاره وأعوانه اللهم اجعل عواقب أمورنا خيرا لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم تقبل منا أعمالنا اللهم شافي مرضانا لا سيما المنظورين منهم يا الله اللهم احفظ شبابنا وفتياتنا وأولادنا من كل سوء وعاهة وآفة وشر يا الله اللهم لا تجعل هذا الموسم آخر موسم محرم من عمرنا يا الله خدایا پروردگارا وسایل مقدمات و وسایل ظهور آقای امام زمان فراهم بگردان
ما را از اعوان و یارانشان قرار بده. آنی و کمتر از آنی ما را به خودمان و مگذار. در دنیا زیارت اهل بیت، در آخرت شفاعت، مجاورت در بهشت و جنت نصیب ما بگردان. شب اول قبر محمد و آل محمد به فریاد ما برسان. بیماران ملتمسین دعا الساعی لباس عافیت بر تنشان بپوشان. حوائج نیازهای مشروعه در دنیا و آخرت برآورده به خیر بفرما. جوانان عزیزان نور دیدگان ما را از همه شرهای زمینی و آسمانی، شیطانی و انسی محفوظ و مسون بدار. و الی ارواح المؤمنین و المؤمنات امواتی و امواتکم ولاسی ما گذشتگان از جمع حاضر، بانیان، مساهمین، مشترکین، مشارکین، نهدی لهم جمیعا ثواب الفاتحة مع الصلوات.